سلام دوستان، با آموزش عملیات CRLF Injection در خدمت شما هست. توی سایت درخواست شد که ویدیویی درباره این عملیات ضبط بشه و ما هم گفتیم که ویدیو رو بدون ضبط میکنه. بالاخره هم فرصتی پیدا شد تا بتونیم ویدیویی در این باره برای شما عزیزان ضبط بکنیم. توضیحات تئوری که باید درباره CR و LF و کلیت این حملات، نمونه کاربردهای این حملات توی جاهای مختلف، روشهای مختلف رو باید بدونید و در واقع ما توی سایت با مطلبی که قرار دادیم پیشنهاد میشه قبل از دیدن ویدیو حتما برید اون مطلب رو با دقت بخونید. اما مشکلی دوستان داشتن بیشتر سر قسمت عملی بود. من نمیتونستم اون توضیحات تئوری که ما اونجا داریم رو در قالب عمل در واقع به وجود بیارم. نگاه کنید، توجه داشته باشید که دیگه بحث CRLF injection روی در واقع وب سرور ها و در واقع سیستم های آپدیت، به صورت کلی بگیم برنامه های آپدیت و به روز، این مشکل به وجود نداره و جلوی استفاده از این دو تا کاراکتر و سوء استفاده از این دو تا کاراکتر گرفته شده و شما انتظار نداشته باشید که روی هر سایتی تست بکنید به نتیجه برسید. اما خب دیگه علاقمندی جای خود داره و میخواید بدونید که به چه شکل ما میتونیم بیایم و این توضیحات تئوری و این سناریوی کلی که وجود داره رو توی عمل در واقع نتیجه برسیم. ما در واقع چون تارگت آسیب پذیر بخوایم پیدا کنیم خیلی به ندرت پیدا میشه، من یک اسکریپت دیگه برای راه اندازی آزمایشگاه نصب کردم که شما خواستید میتونید این اسکریپت رو دانلود کنید. سویلبوت ورژن 53 که از اواسپ هست، یه اسکریپت خوبی هم هست که در واقع دانلود نصب کنید کار خاصی نیست. بعد از که دانلود کردید اجراش میکنید، حالا توی ویندوز باشید فایل بی ای تی، اگه توی لینوکس باشید فایل دات اس اچ، و بعد از اجرا کردن با اون پورت 80 یا اگر نخواست با پورت 8080 در داشت رو داره میتونید در واقع اون رو آب کنید و ازش استفاده کنید. خب ما توی این قسمت HTTP Spritting داریم که در واقع این شکل استفاده از CRLF هم در واقع میتونیم بگیم که کاربورد های CRLF هست توی حالا بحث HTTP، که واقعا بحث جالبیه که توی ورژن های جدید این روش در واقع جوابگو نیست. اما اگر ورژن قدیمی و آسیب پذیر باشه، به سبب اینکه الان ما روش تست میکنیم، این روش کار میکنه و بدون مشکل در واقع کاری که ما میخواییم انجام میگیره. در واقع کاری که ما میخواییم بکنیم اینه که بیایم واکنش سرور رو به اون چیزی که دوست داریم تغییر بدیم بر اساس اون ورودی هایی که وارد کردیم. که شما میدونید ما در حالت عادی نمیتونیم بیایم توی درخواست هایی که میفرستیم از توی یک تکست باکس توی یو آر ال واسه با متد گت اینتر به کار ببریم، توی هدر تاثیرش بدیم یا موارد مشابه. اما وقتی که اون در واقع برنامه آسیب پذیر باشه، ما میتونیم اینترهای خودمون رو معنادار کنیم. مثالش رو که دوستان زدم که ما مثلا میدونید که توی سرورم لایک میندازه هر صفحه که شما باز میکنید، شما میخواید کاری کنید که یک صفحه رو باز کنید و در کنار صفحه که باز کنید یک صفحه دیگه باز شه، توی اون فایل لایک بیفته. اون درخواست شما میخواد معنادار باشه، میخواد معنادار نباشه. اما توی اون فایل لایکی که این لایک انداخته میشه و در واقع ذخیره میشه، اون درخواست شما اونجا ثبت میشه. حالا اون رو خودتون توی دنبالش ببینید به چه شکلیه. که شما میتونید بیاین اون لایک ها رو خودتون، لایک هایی که مثلا لایک بندازید که وارد فلان صفحه شده، در صورتی که وارد همچین صفحه‌ای نشدید. تمامی این کارها با CR و LF در واقع امکان پذیر هست و دقت داشته باشید که ما به صورت کلی اگر مثلا بگیم CRLF چیه، میگیم نقش یک خط جدید رو داره توی اون درخواستی که ما میفرستیم. خب دیگه توضیحات تئوری و مقدمه، بریم سراغ قسمت عملی و ببینیم به چه شکل میتونیم بیایم کاری کنیم که این سایت اون عبارتی که ما میخواییم رو نشون بده. خب برای این کار ما در واقع همونطوری گفتم باید بیایم و یه هدرهای جدیدی رو در واقع کار کنیم به توی پاسخ ما تأثیر داشته باشن.
نمونه هدری که ما میتونیم داشته باشیم، این هدر عبارت و این چیزی که اینجا وجود داره مربوط به درخواست قبلی ماست، یعنی مربوط به قسمت اول از پاسخه. چون دیدید شما وقتی یک صفحه رو باز میکنید، یک صفحه، حالا بگیم یک صفحه وب رو، یک درخواست نیست. اگر حالا افزونه تمپر دیتا یا افزونه های دیگه که برای کار با هدرها وجود دارن برای مرورگر نصب کنید، میبینید که شما یک صفحه رو درخواست های مختلف به جاهای مختلف ارسال میشه. خب پس ما میتونیم اون پاسخی که در واقع اینجا به ما داده میشه فقط همین نباشه. من این پاسخ رو میبندم اینجا و بعد یک در واقع درخواست دیگه و یک قسمت دیگه توی این صفحه که لود میشه و توی اون در واقع واکنش هایی که وب سرور به من میده ایجاد میکنم. این باشه صورت کلی کار ما. خب اما در واقع مشکلی که داشتیم حالا توی قسمت مربوط به آسپدر ایکسسس بهش اشاره کردیم، ما نمیتونیم بیایم و این رو مستقیما اینجا به کار ببریم. فرض اگه این هدر ما باشه، ما این رو نمیتونیم مستقیما بیایم اینجا قرار بدیم و کار کنه. نیاز به چی داریم؟ نیاز داریم که این رو URL encode کنیم که توی صفحه قابل نمایش باشه و در واقع برای اون بگیم وب سرور دارای مفهوم باشه. من این رو encode میکنم. میبینید که اون اینترهایی که وجود داشت رو برای من تبدیل کرد به صفر آ. خودش توضیح داده صرف A برابر با LF هست. میبینید که ما اینجا قسمت مربوط به CR رو نداریم. از همینجا خودتون متوجه میشید که این در واقع کدی که ما زدیم ناقصه، که باید حتما کاراکتر CR هم بهش اضافه کنیم. دلیلش هم مشخصه که لاین فید فکر کنم اگه اشتباه نکنم فقط توی ویندوز معادله رفتن خط جدیده و توی لینوکس با CR رو هم بزنید یا بالعکس. دقیقا داره صحبتی هم مطمئن نیست، حالا یک تحقیق هم میتونید در این مورد داشته باشید که برای اینکه در واقع اون اینتر توی هر دو سیستمان معنا داشته باشه، سی آر و ال اف رو با هم دیگه میارن. که ما اینجا الان فکر کنم سرورمون لینوکس و بنابراین ممکنه که به مشکل بر بخوریم. خب پس ما این ناقص رو حل میکنیم. خیلی هم ساده، من توی نوتپد پلاس پلاس میام میگم که هرچی صفر آ پیدا کنم برای تبدیل کنم به صفر دی صفر آ، یعنی همون سی آر ال اف. هرچی ال اف پیدا کنم بکنی سی آر ال اف، که بودن 6 تا برای پیدا کرد و این ریپلیس انجام شد. قاعدتا وقتی که من این رو توی ورودی وارد بکنم، باید اتفاقی میفته اینه که اون صفحه که ما نوشته بودیم پنتستر سکول داتا آر برای ما باز بشه. همطور که میبینید اینجا یک صفحه برای من باز شد تحت عنوان پنتستر اسکول داتا آر، که البته اینی که ما میگیم صفحه باز شد استدا کاملا درستی نیست، بهتر بگیم نمایش داده شد. حالا ما میتونیم با هدرهای مختلف میتونیم بیم چیزی که اینجا نمایش داده میشه تغییر بدیم. حتما نباید برای ما اینجا یک عبارتی باشه. ما قصدی که داشتیم این بود که شما آشنا بشید با مفهوم در واقع مربوط به در واقع هدرها. که ما الان این کاری کردیم، این پنتستر اسکول داتا آر رو ما نیومدیم مثلا توی ورودی قسمت EN بنویسیم برای ما چاپ کنه، نیومدیم اونو آلرت بدیم، نیومدیم مثلا یک اکوی از قبل با PHP داده شده باشه. ما این رو ما از طریق هدرها اضافه کردیم. حالا خودتون تست کنید، خودتون یک صفحه با یک نامی با یک محتویاتی مثل این، مثل این محتوی ذخیره کنید و بعد ببینید اون هدر ارسالی به صفحه شما توسط مرورگر چیه و با هدرها قشنگ میتونید اینجا بیایید و در واقع کار کنید، بازی کنید و مفهوم هدرهای مختلف، تک تک محتویاتی که اینجا میتونن قرار بگیرن رو بفهمید و متوجه بشید. پس ما تونستیم بیایم کاری که بکنیم این بود که یک هدر جدیدی رو اینجا اضافه کنیم با استفاده از دو تا کاراکتر CR و LF و واکنش سرور به اون درخواستی که ما دادیم رو تغییر بدیم به اون واکنشی که ما می‌خوایم. که واکنشی که ما می‌خواستیم چی بود؟ نمایش همین پنتستر اسکول داتا آر، حالا هر چیزی میتونه باشه. میتونیم کاربر رو ریدایرکت کنیم به صفحه دیگه، میتونیم فرضاً یک بیگ پیج رو بهش نمایش بدیم یا هر چیز دیگه. اینی که من مثلا بهتون میگم، شاید دوباره شما بپرسید که چه کاربردی توی عمل داره، اون که شما بتونید از این مفاهیم و از این در واقع توضیحاتی که درباره آسیب‌پذیری‌های مختلف، درباره روش‌های سوء استفاده مختلف، چیزهای مختلف
استفاده کنید که بتونید مثلا یک سناریو کامل برای خودتون درست کنید، بس به خلاقیت شما داره و در واقع متعدد چند تاش رو گفتیم که در بحث همون لاگ یا حالا یه قسمت دیگه وب کش پویزنینگ. اگه خواستید در مورد وب کش پویزنینگ هم تحقیق میتونید بکنید که اون هم بحث جالبی هست، که البته گفتم بحث CRLF دیگه توی سیستم های جدیدی که الان استفاده میشه زیاد جای نداره و بهتره که وقتتون رو بیشتر بگذارید روی چیزهای دیگه تمرکز کنید. اما باز هم اگر علاقه دارید و میخواید درباره هدرها و این نوع حملات بیشتر اطلاعات کسب کنید میتونید در این مورد تحقیق بکنید. خب اگر سوالی داشتید میتونید توی سایت بپرسید، حتما به سوال شما پاسخ داده خواهد شد و همچنین اگر انتقاد یا پیشنهادی داشتید حتما بفرستید و بررسی خواهد شد. امیدوارم از این ویدیو هم لذت برده باشید. تا ویدیوهای دیگه شما از اون رو به خدای بزرگ می‌سپارم. موفق باشید.